Hey guys, let's go get these car oils, change it together. Let's go. آقا بشینید باهاتون که قشنگ می‌بینید. یه ما مستند خواهیم. نه قاسم شاید ماشین عوض نکه برو. حجمم Mas é complicado. خونه از که بدونم گفت چیزی قبلا گفت حتما عوضش کن. الان باید بره جنگی تا اسم پلاس هم بگیر مشتری کار زیره کارا حضور میخواد.
فرمانو بده ایور، فرمانو نه ایور کامل ایور. بیشتر خوبه. خاموش کن. آتیش 5%. تخیرش کنم؟ سیمه عوض کنیم.